از زمان جنگ تریاک در سال 1840، زمانی که چین در برابر نیروهای استعمارگر تسلیم شد، مردم این کشور زیر یوغ کشورهای بیگانه و استعمارگر گرفتار شدند. کشور در لبه پرتگاه تجزیه و از هم پاشیدگی قرار داشت. در اوایل قرن بیستم با ضعیف شدن خاندان چینگ، ایده های انقلابی در میان چینی ها ریشه دواند. با رهبری سون یاتسن، نیروهای انقلابی شروع به تبلیغ ملیتگرایی و حاکمیت مردم نمودند. این نیروها با شجاعت برای اهداف خود جنگیدند و سرانجام در سال 1911 شعله های انقلاب افروخته شد. چو جین عضو تانگ منقوی: برای انقلاب میمیرم. تا حالا یک زن چینی جانش رو فدای انقلاب نکرده و با اینکه جهان در مورد این انقلاب چیز خاصی نمیدونه، من اولین زن قربانی او خواهم بود. من همسر و فرزندم رو به جای خواهم گذاشت. مرگ من هدیه ایست به کشورم. انقلاب ما همچون دژی امن برای مردم است و فضای آرام و صلح‌آمیز برای فرزندانم به ارمغان خواهد آورد. موقع سیگه جوسون نیدی بیروی جو هولای یم جو این مهم مردمی که سالیان سال به بند کشیده شدن و دیگر نه معنای صلح می دانند و نه آرامش. این دو کودک به زودی مادرشون رو از دست میدن. من برای همه کودکان کشورم میمیرم. من برای انقلاب میمیرم. من نمیترسم و هیچ حراسی از مرگ ندارم. من مرگ رو در آغوش میکشم. در این لحظه با اشک شادی میگریم، چرا که به پیروزی ایمان دارم. ارائه شده توسط وبسایت تاین موویز. سونبن، رئیس تانگ منقوی. صندوق اهدا رو جاهای مناسب بذارین. برین دم درا و خیلی مراقب باشین. بله. بذارین آقای سون استراحت کنه. مزاحمش نشین. بله. پنج ماه قبل، پنانگ پلاو، مالزی. لین جومین، عضو تانگ منقوی. داره چی کار میکنه؟ بیاین بیدار شو. زودتر زودتر باشین باشین. باشو باشو زود باشو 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 نمیخواد فقط برو زود باشو دیگه باشو آو بریم بیا بیا دیگه زود باشو
ککیانگ پاشو دیگه بیدار شو. بذار 3 دقیقه دیگه بخوابم. خیلی خوب دیگه بیدار شو. 2 دقیقه باش. 2 دقیقه یک دقیقه شو سونگان عضو تونک منگویی آخاب بیدار شدم. من بهتره برای قیام گوانگجو برم اونجا. چی داری میگی؟ نکنه تصمیم دیشب کمیته رو یادت رفته. ککیانگ گوش کن، نمیتونم، باید خودم رو وارد این نبرد کنم. پس جلسه دیشب بی خود بود؟ خب برای چی نمیتونیم درباره حرف بزنیم؟ هوانگشینگ باید رهبر یک قیام گوانگجو رو به عهده بگیره. سون ون هم مسئول جمع‌آوری کمک‌های چینی خارج از کشوره. ببین ما رأی گرفتیم. قول دادم. قول. اینا کمک‌های اوناست. کمک‌های چینی خارج از کشور. من بهشون قول دادم، بفهم. من باید به قولم عمل کنم، نمیتونم زیر قولم بزنم. مسئله یه قول شخصی نیست، قضیه قول تون منگوییه. اونا این نامه ها رو نوشتن. این خانم کیه؟ هی زونگان، شو زونگان عضو تون منگویی از دهکده ما. من هوانشینگم. زونگان گروه های زیرزمینی توی گوانجو رو هماهنگ میکنه. شما دوتا باید وانمود کنی که زن و شوهر هستی. نه، این امکان نداره، ممکن نیست. چرا ممکن نیست؟ مردن تو نبرد آسونه، ولی به وجد آوردن زنده ها سخته. کار سخت رو دوشای توه. قیام گوانجو دخل خاندان چینگو میاره. این ساعت جیبی رو بگیر، روز قیام با هم زمانو میبینیم. آپریل 1911، روز سومین ماه سال شینهای، گوانگجو، منزل فرماندار. فانگ شنگ دونگ عضو تونگ منگویی. جانگ مین کی فرماندار. این دیوار خراب کنی، خراب کنی، زود باشی. شورکی چطور جرأت کردی؟ حرف بزن. حرف بزن آوازی. حرف. ژانگ مین کی کجاست؟ نمیدونم. همسر من بیاری، بجنبین.
دوستانی که در این قیام دست دارن منو بهتر میشناسن. برای من سازماندهیشون راحت تره. چرن نگو. من میتونم قلم و چاقوی جراحیمو به کار بگیرم. پس چرا نتونم تفنگ دست بگیرم؟ یادت باشه تو هنوز از طرف دادگاه چین تحت تعقیبی. تو نمیتونی خطر کنی. اگه برگردی چین تا قیامو رهبری کنی، خودخواهی تو ثابت کردی. یو پیلون بیا. نتونستیم با گروهای دیگه تماس بگیریم. جان میکی فرار کرد. کیانگ میگه اگه قیام شکست بخوره باید بلا فاصله به سنبر خبر بده. چی گفت؟ گفت اگه تا غروب آفتاب بر نگشت باید فوراً از کوانجو بری. از کناره ها حمله کنید. باشه نارنجک. حمله دنبالا بیاید. بیاید چچیان نگران نباشید. برید. دارین چی کار میکنین؟ فرار کن! درام کنین! این مجلس جمع‌آوری کمک‌های مالی برای حمایت از قیام گوانگجو ترتیب داده شده، ولی همین الان خبری دریافت کردم. درگیری در گوانگجو به پایان رسیده. قیام شکست خورده. در تلگراف نوشته شده قیام شکست خورد. بسیاری از افرادمون کشته شدن. شما تا به حال اونها رو ندیدید. جوانانی که کشته شدن افراد با مهارتی بودن. بعضی از خانواده‌های ثروتمند بودن. بعضی دیگه به تازگی ازدواج کرده بودن. اونا حاضر بودن برای انقلاب فدا بشن. اونا جونشون رو فدای هدفمون کردن. تو چی داری میگی؟ اینا چه ربطی به ما داره؟ سوال خوبی. بیشتر شمایی که اینجا هستی چینی های مقیم خارجید، ولی خوب میدونی چهره هامون گویای اینه که چینی هستیم. ما تبعیض و ظلم زیادی تحمل کردیم. با ما رفتار نادرست شده به خاطر اینکه سرزمین مادری ما پر از فساد
و افراد ضعیف جو یگین فولو بهم لویو بهم فن فو بهم. هموطنان ما با دشمن روبرو شدن و سرزمینمون به تاراج رفته. انقلاب ما تضمین میکنه که مردم بتونن به خوشبختی برسن و ملت ما شرافتشو به دست بیاره. جنبش انقلابی چین خیر و برکت حمایت چینی‌های مقیم خارج رو به همراه داره. سال‌هاست که اینطوره و من باور دارم که شما در واقع حامیان این جنبشید. آقایان، فرزندانتون فدا شده. فانکشن دوگ، لین شیشوان، یو پیلون، چنگنگشین، لین جومین. این جوان به زودی پدر میشه. این چیه؟ 300,000 دلار از طرف جیگونگ تانک. ازت پنهان نمی کنم، ما خونه یه اجدادیمونو فروختیم. یاتسن، ما چینی های خارجی هستیم ولی ریشمون به چین برمی گرده. خاندان چینگم دیگه فرمان روای ما نیست. بدون جایی که بشه وطن نامیدش، دلیلی برای نگه داشتنه خونه ی اجدادیمون نبود. برش دار، ولی اگه انقلاب شکست بخوره چندین نسل مدیون ما میشی. یکی دیگه بیاد. ساعت جیبی تو جلوی گلوله هاشونو میگیره، ولی با توپشون چیکار کنیم؟ آتش! آیزن جوروپویی، امپراتور شوانتونگ. بانوی دربار، من شنیدم سونون خیلی وقته که از کشور خارج شده و بیش از یک دهه است که به چین بر نگشته. شاید مجبور شیم دستگیرش کنیم، ولی این کار ساده ای نیست. مگه ما به مامورین و دول خارجی در مورد سون اخطار ندادیم و بهشون نگفتیم که باید کارهاشو زیر نظر بگیرن؟ ولی سون داره همه جا سخنرانی میکنه، بودجه جمع میکنه، شورشیا رو سازمان میده، سلاح قاچاق میکنه و وقتی شورشی میکشه. به نظر زیادی شلوغش کردین. اینها را خودتون به چشم خودتون دیدین. اون یه آدم عادیه، نه یه فرد جادویی. مگه چه قدرتی داره؟ سون به اندازه کافی کار انجام داده. در این سالها همه جا آشفته است. شورش ها یکی بعد از دیگری رخ میدن. سون با دروغاش خیلی ها را فریب داده و افراد زیادی دنبال روی اون شدن. عجب درد سرساز.
بذار هر قدر میخواد دردسر درست کنه. خاندان چنگ که به خاطر اون سقوط نمیکنه. بیاین ببینیم جرأت میکنه وارد شهر ممنوعه بشه؟ ارتش به راحتی شکستش میده. بله، باید همشون رو بکشیم. سونبن هم دستاش باید نابود بشن. یا به گویی کافیه. تفاوت نمیکنه اونا رو بکشین یا محاکمه و مجازات کنین و یا هر کار دیگه ای که میخواین. من فقط یه حرف برای گفتن دارم. از همه ای شما خواهش میکنم بذارین ما در آرامش زندگی کنیم. به نظرم اجاره دادن راه آهنمون در مقابل دریافت وام بانکی باعث شورش شده. عفو بفرمایید بانو. پس توفنگاتون به چه درد میخورن؟ بهشون بگین اگه شورش کنن بدون هیچ ملاحظه ای کشته میشن. اونا رو مثل سگ بکشید. لینچومین، تو تحصیل کرده ای؟ از خانواده خوبی هستی؟ برای چی به اون شورش یا پیوستی؟ جان مینکی، برای چی تو تاریکی مخفی میشی؟ تو از چی میترسی؟ از چی میترسم؟ تو از جوانی نگرانی؟ من مرگ رو انتخاب کردم. من هنوز جوانم. ممکنه تو زنده بمونی ولی پیر از کار افتاده ای. کتاب مطالعه تکامل رو خوندی؟ بقای قوی ترا؟ تا حالا شده توجه کنی که تمام کشورهای برتر جهان زاده یه انقلابه؟ چینم به یه انقلاب نیاز داره. امور این کشور به تو هیچ ربطی نداره. سونون میگه چین ضعیفه، هیچ راه فراری نیست. خاندان سلطنتی، اشرافزاده ها و مقامات همه پیرو به روش های قدیمی هن. اون وقت مردم چی؟ اونا به سختی زندگی میکنن، اون از جهان خبری ندارن. کشور ما توان ایستادگی نداره. مرد جوان، وضعیت برای دربار چینگم دشواره. دربار هنگ کنگ و به انگلیس و تایوان و به ژاپن داد. این نحوه ی عمل کرده دربار چینگه. پس چرا باید حفظش کنیم؟ من دارم از تو بازجویی میکنم، اون وقت تو از من سوال میکنی؟ دلیلی برای متهم کردنم نداری. لینجومین، من میخواستم بهت رحم کنم. نیازی نیست. من و دوستان با هم جنگیدیم و با هم میمیریم. نمیشه که من استثنا باشم. اما وقتی بمیری هیچ چیزی برات باقی نمیمونه. دربار جون منو میخواد؟ منم ریششو نابود میکنم. پن داوی، عضو تونگمن قوی. بعد از شکست قیام گوانگشو، پن داوی، عضو تونگمن قوی، جانش را به خطر انداخت تا حدود 70 پیکر کشته های انقلاب را جمع آوری و در هومانگوا گانگ دفن کند. بعد از بررسی بسیار، آمار اجسادی که قابل شناسایی بودند به 85 تن افزایش یافت. سر جان نیوول جوردن، سفیر بریتانیا در چین. سلام عالی جناب. این خودرویی که اشراف انگلیسی ازش استفاده میکنن. پس به عنوان عضوی از طبقه اشراف چین بذار امتحانش کنم. بفرمایین. ببینم به خاطر راهن سیچوان اومدی؟
قرار وام بین دو کشور و همینطور اجاره نامه راهنتون رو نمیشه نادیده گرفت قربان. مشکل همینجاست، خودم هم میدونم. اجاره راهن‌های سیچوان و گوانگدونگ در مقابل وامتون بعدها باعث دردسر بزرگی میشه. اگرم به زور راهن‌ها رو بگیرین یه فاجعه به بار میاد. ارباب عزیز، نمیشه راه حلی براش پیدا کنیم؟ این اختراع رو ببینین، یه وسیله آهنیه، میتونه جلو و عقب بره، راست و چپ، هر جایی که بخوای. این به نظر من... قربان، لطفاً این هدیه ناقابل رو بپذیرین و در جهت صحیح برونینش. آقای سفیر، ما از قبل دی سرباز برای فرونشاندن شورش سیچوان از ووچانگ فرستادیم، شما نگران نباشید. آری جناب، شما یک سیاستمدار بزرگین. ولی شما این که پشت فرمانش هستین، شما پور دارین، ناوگان دارین، همیشه هم از ما تجار بهتری بودین. پنجاه سال دیگه اتومبیلی که الان بهم دادین بدل به یه آهن پاره میشه، ولی برای هدیه کوچک من به تو بهایی نمیشه تعیین کرد. بگیرید. آه ممنون. چکشانگ در رو باز کن، چکشانگ در رو باز کن. میدونم اون تویی. در رو باز کن چکشانگ، خواهش میکنم چکشانگ، در رو باز کن، باز کن. داری چی کار میکنی؟ بذارش زمین، اونو بده به من. برم کن. چی کار داری میکنی؟ میخوای بمیری؟ بدهش به من. من نمیخواستم بمیرم، میخواستم این دستمو برای گرفتن تفنگ حفظ کنم. من چی دلیم هم بابا هایی چی کنی دی چیم بوده سی زن من چی دو我哋呢次失败咗，我冇想死啊，钟汉，我要留住呢只手揸枪，你帮下我，同我斩咗佢。冇啊！只系失败啫嘛，又唔系未败过。冇啊！بچه ها میدونید تو این تلگراف چی نوشته؟ نه نمیدونید. وان ککیانگ زنده است، سرنوشت به همون رحم کرده. اون چیه؟ وان ککیانگ یه مرد قوی و مصممه، مردی که به راحتی نمیمیره. نمیشناسیمش. هومرلی رو که میشناسین ها؟ میشناسین؟ خب منو ببرین پیش هومرلی. هومرلی کجاست؟ بیا خونش این بالاست. این بالاست هومر. هومر! هومر! هی! هی! من اینجا! آیلی، بگو ببینم، برای چی اینقدر به انقلاب چین علاقمندی؟ این روزا، انقلاب چین تنها چیزیه که میتونه تاریخ یک کشور را هیجان انگیز کنه. هیجان انگیز؟ انقلاب ما؟ اصلا دنبال چنین چیزی نیست. پس انقلاب برای چیه؟ من زمانی یه پزشک بودم و جون خیلی ها رو نجات دادم، ولی متاسفانه در کشور من زندگی اونقدر اسفباره که بعضی وقتا از مرگم بدتره. من همیشه فکر کردم که چرا هموطنای من باید اینطور با تحقیر زندگی کنن. اونا مثل حیوانات زندگی میکنن و نیازهای خیلی زیادی دارن. اونا مدام تحت ستم طبقه اشراف و قدرت‌های خارجی هن. اما من دیگه نمیتونم بپذیرم، حاضر نیستم بپذیرم. من تغییر میخوام، من انقلاب میخوام. بیا بیا نشونت بدم.
به تازگی در سیچوان در مرکز کشور چین مردم یه جنبش حفاظت از طرح‌های راه آهن علیه بیکفایتی دولت چینگ به پا کردن. گفته میشه که دولت چینگ مجبور شده ارتش رو از استان هوبی به سیچوان بیاره. چیزی که اونا نمیدونن اینه که بسیاری از افسران ارتش در هوبی، هونان و چیانگسو اعضای فعال تونگمنگوی و اتحاد تجدید هستن. یه حسی به هم میگه که در جنوب رودخانه یانگسه یه جنبش بزرگتر امور رو در دست میگیره. من میخوام به انقلابتون ملحق بشم. مسئله نیست، منم میخوام ازت دعوت کنم به عنوان مشاور نظامی به انقلاب چین ملحق شی، ولی متاسفانه نمیتونم حقوقی بهت بدم یا زحماتتون اونطور که باید جبران. اینجا قضیه پول نیست سون، قضیه تویی. تو باید اولین رئیس جمهور چین بشی. بهت قول میدم. قیام گوانگژو شکست خورد ولی انقلاب ادامه داشت. برای گرفتن وام از بانک‌های خارجی دولت چینگ راه آهن را اجاره داد و حاکمیت کشور را به خطر انداخت. هنگ شوفان، لیو فوجی، یانگ هنگ شنگ، این سه نفر قصد شورش داشتن ولی حالا وقت مجازات اوناست. ما امروز اونا را اعدام میکنیم تا درس عبرتی برای بقیه بشه. فرماندار، ما اسامی شورشی ها را پیدا کردیم، چه دستوری میدین؟ ما شکار میتونیم با شورشی های گونگ جین هو بکنیم. از همین امشب میخوام تمام افرادی که اسمشون تو فهرسته کشته بشن. هیچ کس رحم نکنید. به وجدانتون رجوع کنید. دربار چینگ از شما محافظت میکنه، اون وقت شما علیه شورش میکنید و به حرف عوضی هایی مثل سونبن گوش میدین؟ کار میکنی؟ آیا این رفتار یه فرزند ناخلف نیست؟ این که قصد جون بزرگتراشو میکنه؟ ای شما دوتا، اسمتون چیه؟ شیان بینکن از هنگ هشتم. جیانگ زیالونگ از هنگ هشتم. مراقب باشین، وضعیت بحرانیه، بی خودی عصبی نشین. اینجا چه خبره؟ تمرات کردین؟ چرا نخوابیدین؟ شما چه میخوان؟ هن؟ اینجا چورشه؟ تاسیشین خواهش میکنم تفنگتو بذار کنار. من رهبر شورشم. چند نفر دیگر رو میخواییم بکشیم؟ شانس آوردی که سمتت نشونه رفتم. دوست من شوخی نکن، خواهش میکنم. اگر من این کار رو نکنی اشتباه. در 10 اکتبر نیروهای انقلابی گردان 8 مهندسی ارتش جدید اولین تیر قیام ووچانگ را شلیک کردند و ناقوس مرگ دربار چینگ را به صدا در آوردند. بشیانگ بگو دوتا دیگه از گردانشو بیاره، توپا رو طرف منزل فرماندار نشانه بگیرید. حمله! حمله! فرمانده دو گردان با شما، دستور بدین ظرفای بنزین رو بیارن، آتش رو گسترش بدین، هدف رو نابود کنین. قربان سریع رجومین، سریع رجومین. آماده، منزل فرمانده رو نشونه بگیر، توپا رو پر کنین. آتش! دوباره پرشون
کنی ناتاش. در شب 11 اکتبر گردان هشتم مهندسی ارتش جدید هوبی منزل فرماندار در هاگ بنگ را تسخیر کرد. صبح خیر خانم جانسون. اینجا. بله. دکترسون؟ بله. ظاهرا روزنامه امروز صبح یه چیزی درباره چین نوشته. ممنون. خدای من، دکتر سون کمک میخواین؟ نه میخواین براتون آب بیارم؟ حالم خوبه، حالم خوبه. یاسن اینجا چه خبره؟ شما اینجا چه کار میکنید؟ تبریک میگم انقلابیون موفق شدن. معلومه چتونه ارتش انقلابی ووچانگو گرفته. فرماندار روچنگ شبانه مجبور به فرار شده. انقلابی های ووچانگ به تمام کشور تلگراف زدن و از همه خواستن به انقلاب بپیوندن. یاسن تو باید فورا برگردی چین. من یه بلیط کشتی برات تهیه میکنم. اینطوری فقط باید 20 روز رو اقیانوس آرام باشی. قضیه مربوط به ووچانگه. به ککیانگ در هنگ کنگ تلگراف بزن، بگو بره اونجا و رهبری رو در دست بگیر. چشم. سون، من آمدم. من باید به چی میام؟ نه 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 نه. من اول باید برم اروپا. وانگشینگ تو اداره این مسائل از من بهتره. خب چرا؟ نارامی ها در چین، ارتباط مستقیم با وام بانک چهار ملت به دربار چین داره. الان دربار پولی تو بساط نداره، ولی اگه اون وام به دستشون برسه به راحتی انقلاب شکست میدن. برام یه بلیت اروپا بگیر. هونگ کونگ. زونقان، بی خود شام درست نکن. همینطوریش هم وقت نداری. ولش کن. برای چی اینقدر هیجان زدی؟ این لازمت نمیشه. نبرد ووچانگ احتمالاً خیلی شدید میشه. من نگران سلامتی تو هست. اما سلامتی تو چی میشه؟ نگران نباش، من نمیمیرم. سرنوشت با من مهربونه. دیگه بهتره برم. پس چی شد؟ همین دیروز روچنگ به هم گزارش داد که رهبران شورشی کشته شدن. اون وقت یک روکس نگذشته کار ارتش جدید خیلی راحت بوده. بازه هنگ ووچانگ به سیچوان فرستاده شده تا آشوب اونجا رو سرکوب کنن. پس شهر بی محافظ بوده.
چیزی رو بهم بگین که خودم نمیدونم. درباره چینگ بیش از 200 ساله که حکمرانی میکنه. ما طوفانای زیادی رو پشت سر گذاشتیم. چه کسی رو باید برای پایان دادن به این قائله بفرستیم؟ بانوی بزرگ، من باور دارم. من ینگ چانگ فرمانده ارتش امپراتوری رو پیشنهاد میکنم سرورم. شوشی چانگ؟ سرورم. ببینم تو میخواستی چی بگی؟ یوان شیکای میتونه این کار انجام بده. بهتره این چانگو بفرستیم. این قضیه خانوادگیه، پس بهتره اون به منچوری بره. بله. خب بانه بزرگ، میخوام درخواستی بکنم. درخواست تو بکن. آذوقه و مهمات از ارتش هم مهمترن. یه گفته قدیمی هست. حرف تو بزن. ببخشین بانو. زیاده گویی نکن. به نظر من باید کار واممون از بانک چهار ملت رو قطعی کنیم. اینطوری بعدا نگرانیمون برطرف میشه. ماها در این باره بحث کردیم. پس چرا کارش تموم نشده؟ بانک چهار ملت فکر میکنه ما در تصمیممون برای اجاره راه آهن مصمم نیستیم. حرفایی هم در این مورد زده شده. مردم میگن ما با این کار داریم حق حاکمیتمون رو از دست میدیم. بانوی من، وقتی ما فرمان روای اینجا نباشیم کشوری وجود نداره. جنرالی، به خاطر نبوده وقت لطفا سریعتر تصمیم بگیرید. من با شما خوب رفتار کردم، برای چی دارین کارو برام سخت میکنید؟ ما ازتون میخواییم فرماندهی ارتشو بپذیرین. چیزی رو براتون سخت نکردیم. سلاحتو بنداز. بهش بگو سلاحشو بگیره پایین. بگیرش پایین. جنرال لی، شما با ما خوب رفتار کردین. ما میخواییم فرمانده ی ارتشو بپذیریم. شما افراد ماهر زیادی بین انقلابی ها دارین. چرا از سونون نمیخواییم رهبرتون بشه؟ حزب انقلابی رهبران ما رو صحیح میکنه. سونون هنوز خارج از کشوره و کینگ کینگ داره میاد اینجا. برای همین داریم این پیشنهاد رو به شما میکنیم. لیون هانگ، لطفا درک کن. من میتونم جایگاهمو در دربار چینگ فراموش کنم، ولی نمیخوام یه افسر انقلابی بشم. شما هیچ درکی از وضعیت خطیر فعلی ندارین. با اینکه رو چینگ و ژانگ بیاو فرار کردن، اگه نیروهای دربار بخوان حمله کنن، وو چانگ ظرف یک لحظه نیست و نابود میشه. برگردید! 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 بایستید! بیاین قربان، بیاین! بخواب! جنرالی! جنرالی، حالتون خوبه؟ این دیگه چه نبردیه؟ الانه که به خاطر شما بمیرم. زود باشین محبتو بردارین. این طوری حداقل با هم میمیریم. تو هم فدایی انقلاب محسوب میشی. من لی یوان هونگ فرمانده کل تیپ هستم. من فرماندار نظامی لی یوان هونگ هستم. اگه میخوایم زنده بمونید برگردید سر باستاتو. همه توجه کنه. هدف ناو جنگی چایو. هدف ناو جنگی چایو. فاصله 731 متر. فاصله 731 متر. پرش کنید. آماده ایم قربان. آماده آتش مداوم دور اول باشه. آماده ایم قربان. آتش. آتش. فاصله 716 متر. 25 درجه به راست. پرش کنید! هر سه توپ شلیک کنن! آتش! آتش رو متوقف کنین! برای چی متوقفش کردی؟ من یه فرمانداره نظامیم، پس اینجا من تصمیم میگیرم. چرا توقف کردی؟ ینگ چانگ، وزیر مختار. مهماتشون تموم شده؟ فکر نمی کنم. میخواین جهت آزمایش بهشون شلیک کنیم؟ برای چی؟ بهتره؟ جونمونه نجات بدیم. فرار کنیم. حتی اگه ینگ چانگ رو نابود کنیم بعدش چی؟ اون که اهمیتی نداره. نبرد واقعی پیش رومونه. نمیتونیم دست بکشیم. درست نبردن. میخواین موهامو ببرین؟ باشه بیا. حالا که شما انقلابی ها چنین افتخاری رو بهم دادین، منم جسور میشم و قانون رو میشکنم.
پدر. یوان شیکای، خبرهای خوب دارم. ای مایا رو ترسونی پسر. یوان کدینگ، پسر یوان شیکای، قراره از تبعید در بیایی. نمیتونستی دو دقیقه صبر کنی؟ در 27 اکتبر یوان شیکای وارد خط مقدم شد و فرماندهی کل نیروهای چینگ را در دست گرفت. او فنگ گوشانگ را فرمانده ارتش اول و دوران چیرول را فرمانده ارتش دوم کرد. آنها با هم به هانکووا حمله کردند. جنرال، هافو اینجاست. فنگ گوشانگ فرمانده ارتش اول بیانگ. هافو؟ بیا به انقلابیا و اونایی که در شهر ممنوعه هستن، ارتش بیانگ و قدرت عظیمشو تمام و کمال نشون بدیم. توپخانه توجه، هدف پیش رو 25 درجه به راست، فاصله 152 متر، توپا رو پر کنین. آماده آتش. ارتش انقلابی لیجا میاب را از دست داد. جو جنگ، عضو تانگ منقایی. ککیانگ، کجا باید بریم؟ هر جا که آتیش دشمن شدید بشه. بری کنار، بری کنار. فرمانده، تو تیر راست نمونین، با گروهاتون تو سنگرا بمونین، تو سنگرا مخفی بشین، تو سنگرا مخفی بشین. فرار نکنین، فرار نکنین. برگردین، برگردین. فرار نکن. اسلحه رو بردار، اسلحه رو بردار، فرار نکن. یادت باشه یه سرباز زنده بدون اسلحه به هیچ دردی نمیخوره. عفو، نگو ببینم جنرال. قربان، ما هانکو رو گرفتیم و طبق دستورتون اونجا رو با آتش کشیدیم. حالا میتونیم بلافاصله به ووچانگ حمله کنیم. قدم بعدی چیه؟ روحی افراد بالاست، میتونیم بلافاصله به ووچانگ حمله کنیم. عالیه، اول هانکو رو گرفتیم بعد به پیکن حمله میکنیم. اینطوری میتونیم همه کشور رو تسخیر کنیم. بگی بشین یه چیزی بخور. این یه فرصت استثنائیه. گفتم بگی بشین. کدینگ، خیلی داری عجولانه رفتار میکنی. باید در مورد ووچانگ ثبت کرد. بعد از اینکه خرگوش کشته شد، نوبت سگ شکاریه.
دشمن حسابی پیشروی کرد. بعد از اینکه حجم آتیششون افزایش دادن با قوای زمینیشون حمله میکنن. کلید مبارزه دور موندن از شعاع آتشه. بله قربان. ابله، داشتی سعی میکردی فرار کنی؟ تفنگ تو بذار. اون وانشینگ فرمانده ماست. قربان. من به هواتون دستور میدم. از این به بعد از دستورات من اطاعت کنید. قربان. آماده ورود به خط مقدم باشید. قربان. در اول نوامبر هوانگشینگ به فرماندهی دفاع از هانکو و هانیانگ تعیین شد. ما هانکو رو به آتش کشیدیم. واقعا حمله خوبی بود. بله قربان. ولی حالا دیگه کاری نمی کنیم. اگه انقلابی ها اینقدر راحت شکست بخورن، کشور باز به دست دربار میفته. ولی اگه دربار ضعیف بشه، ممکن انقلابی ها قدرت رو در دست بگیرن. پس ما باید سهمی برای خودمون دست و پا کنیم. این شرایط منه. من قدرت کامل بر ارتش و تدارکاتش رو میخوام. پس بانوی دربار لانگیو و شاهزاده ها باید خوب متوجه بشن که یا باید از بانک چهار ملت وام بگیرن یا دیگه جنگی در کار نخواهد بود. در مورد انقلاب هم با لی یوان کونگ تماس بگیریم؟ اصلا اون انقلابی نیست، ولی در دراز مدت باید یه نفر رو برای ارتباط برقرار کردن با سون یاتسن و وانگ شینگ پیدا کنیم. جنرال وانگ مینگ اینجا هستن. بفرمایید. مگه وانگ نباید الان توی یکی از زندان‌های پکن باشه؟ پدرم دستور داد زایفنگ آزادش کنه. تا یک سال در زندان بودی ولی دوام آورد. وانگ شاومینگ حالا زمونه تغییر کرده. عضو تانک منقایی. این انقلابی ها من از تو بیشتر از همه خوشم میاد. همین الان داشتم اینو به کدینگ میگفتم که باید با هم برادر خونی بشیم. شاومینگ بگو ببینم انقلابی ها در اصل چی میخواد؟ ما میخواییم یه جمهوری تشکیل بدیم. چرا جمهوری؟ فئودالیسم چینو زیادی عقب نگه داشته. تا زمانی که امپراتوری هست نمیتونیم خودمونو از شر روش های قدیمی آزاد کنیم. انقلاب باید امپراتور و دستگاه عریض و طویل دیکتاتوری رو از بین ببره. این هم حرفه. باید دید در عمل چطوره. وقتی که جمهوری شکل بگیره کی میخواد رهبریش کنه؟ رئیس جمهور توسط مردم انتخاب میشه. ژاومینگ، جناب شیکای قبل از اینکه تو رو به اینجا دعوت کنن خیلی فکر کردن. ایشون میخوان کمکشون کنی. تو نیروهای انقلابی رو خیلی خوب میشناسی. ژاومینگ، سونبن هنوز خارج از کشوره نه؟ تانگ ویونگ سفیر چینگ. تانگ منرو دختر تانگ ویونگ لندن. آقایون میدونید من کیم و چرا اینجام؟ به نظر میرسه شما تصمیم گرفتید علیه انقلابتون عمل کنید. درست میگم؟ برو. اگه حق با منه دولت چینگ این وامو میگیره، اسلحه میخره و به قلب انقلاب شلیک میکنه. پول شما از دولت فاسد چینگ حمایت میکنه. اونم در عوض چی؟ راه آهن. راه آهن ما. قربان لطفاً آرومتر صحبت شما اینجا دارید در مورد سرنوشت کشورم تصمیم میگیرید. به عنوان یه چینی حق دارم بدونم اینجا چه خبره. قربان، ما تصمیممون رو قبلاً به دولتتون اعلام کردیم. این یعنی چی؟ تصمیمتون رو باید به من بگید. یادآوری میکنم که ما الان در اروپا هستیم. شما آدم متشخصی هستین، بهتره متناسب با شخصیتتون. شما درک میکنید الان در چین چه اتفاقی داره میفته؟ اون بهتون جواب نمیده. اونا بانک دارن و تنها پول براشون ارزش داره، نه سرنوشت بقیه مردم. آقای هیلیر، شما میدونین اون کیه؟ اوه نه. اون مردیه که قرار آینده چین رو رقم بزنه. مهم.
شما کی هستی؟ تانگ من رو احمق. پدرت سفیر امپراتوری چینگه، اون وقت تو میری با سون ون حرف میزنی؟ تو اصلا میدونی اون کیه؟ خب اون کیه؟ اون کسیه که به خاندان چینگ پشت کرده، اون یه مجرم تحت پیگرده، اون یه انقلابیه. مگه تو نمیدونی؟ تانگ من رو. من خوب میدونم اون کیه پدر، برای همینم کمکش کردم. آقای هلیر، هلیر، من باید قبل از رسیدن اون میرفتم. ما نباید در یه جا دیده بشیم. آقای تانک، برای چی میخواین برین؟ ازتون خواهش میکنم. شما به ما هنوز افتخار دعوتتون رو ندادین. جدا نباید برین. خواهش میکنم. باید بمونید. خانم ها و آقایان، من کاملا آگاهم که بدون دعوت به اینجا اومدم. ولی به عنوان رهبر انقلاب چین تنها ازتون میخوام باز در مورد تصمیمتون برای پرداخت وام 6 میلیون پوندی به دولت چینگ فکر کنید. سونون، تو یکی از رعایای خاندان چینگی، باید به دربارمون احترام بذاری. چطور میتونی مدعی احترام به کشورمون باشی؟ شما اون احترامو خیلی وقت پیش از دست دادید. من نماینده کل مردم چینم و به عنوان رهبر انقلاب چین به جای اونا صحبت میکنم. دکتر سون، ما حاضر نیستیم چنین قرارداد تجاری مهمی رو نقض کنیم. آقای تامسون، این یه قرارداد تجاری نیست، این یه معامله سیاسیه. اگه این قرارداد امضا بشه، چیزی که به خطر میفته حق حاکمیت چینه. آقای سون، بانک آلمان تنها به تجارت فکر میکنه و هیچ کاری به سیاست‌های بومی نداره. نماینده محترم بانک آلمان، هر بار که دولت چینگ بروی ما شلیک میکنه، در واقع پول شما ماشه رو میکشه. دولت چینگ میخواد با پول شما اسلحه بخره، همین. آقای سون، زهقن شما درک نمی کنین. تا اونجایی که من میدونم این وام بقای بازسازی و تکمیده آهنه. آقای سون، سفیر ما در پکن هم همین حرفو در مورد وام زده. آقای بوکانن، من فکر میکنم وقتی آقای جردن متوجه بشن که این پول قراره صرف نابود کردن انقلاب چین بشه، ایشون هم نظرشون رو تغییر میدن. سوندن، این دومین اختارمه، نباید خاندان چینگ رو بدنام کنم. بدنام؟ جناب تانگ، چرا ما رو دست کم میگیرید؟ ما میخوایم از شر شما و دربار خلاص بشیم. آقایون، همه میدونیم که دادن پول خوب به مشتری بد یه اشتباه بزرگه. حکومت چینگ مثل بیماری میمونه که در حال مرگه و وام شما مثل دارویه که باعث میشه کمی احساس بهتری بهش دست بده. سرنوشتش تغییر پیدا نمیکنه. به نظر میاد شما نسبت به آینده چین خیلی بدبینی. نه، نیستم. اتفاقا تصور من از چین آینده خیلی هم مثبته. من هزاران کیلومتر زمین مملو از منابع طبیعی میبینم. من هزاران بانک رو میبینم که سرمایه های جدید به دست بیارن. من کیلومترها خط آهن رو میبینم که گسترده شده. آقایون، شما بانک دارین، باید بدونین چطور درست سرمایه گذاری کنین. ترجیح میدین پولتون رو در یه دولت روبه مرگ سرمایه گذاری کنین یا در دولتی جدید؟ آقای سون، من میدونم شما رهبر انقلابیون هستین و به انقلابتونم احترام میذارین. با این حال ما نمیتونیم پولمون رو در جهت خلاف منافع کشور خودمون سرمایه گذاری کنیم. شاید بدونید من یه جراحم. به عنوان یه پزشک وظیفه من نجات جان بیمارانمه. ولی یه روز دیدم کشورم مبتلا به سرطان شده. آقای هیلیر، وضعیت چین شبیه این بررس، انگار مردم ما از آزادی، برابری و اتحاد لذت نمیبرن. بله، واقعا باید گفت این کشور منه. و خب البته همه تون یه لقمه از اونو میخواست. آلمان، بیا سهمتو بگیر. شبه جزیره شاندونگ جای خوبیه. مگه نه؟ های بوکانن، سهم شما یکم یعنی کوچکتر از سهم بقیه است. تنها و تنها هنگ کنگه. ولی خودت خوب میدونی که این دروازه چین ثروتمنده. میزه تامسون، آی تامسون، اجازه بدید یه بخش خوبم برای شما جدا کنم. به یاد تمام اون چینیایی که جونشون در حال ساخت راه آهن شما از دست دادن. جایی که در طول مسیرش پر از
استخوان‌های چینی های مرده است. باعث تأسف که امروز بقیه کشورها اینجا نیستن. روسیه، ژاپن و پرتغال. اونام پسکادار و شبه جزیره لیاونونگ و ماکائو رو میخوان. آیون، این آخرین باریه که شما میتونین به خرج چین شکم چرانی کنید. واقعا امیدوارم منظورم رو واضح رسونده باشم. خیلی توهین‌آمیز. آقای جانک، خواهش میکنم صبر کنین. برو خونه. خواهش میکنم. نرید. خواهش میکنم بمانید. آقای تانگ. خواهش میکنم بمانید. نرید. بفهمید. خواهش میکنم بگو انقلاب یعنی چی؟ انقلاب مثل دارویی که بیمارانو مداوا میکنه. آقای سون، من شنیدم دخترها در چین باید از سنین پایین پاهاشونو ببندن. این کار دردناکه. بله، دردناکه. ولی به زودی این رسم برداشته میشه. چه خوب، ممنون. افراد باید جونشونو تو انقلاب از دست بدن. هدف نهایی انقلاب مرگ نیست، تغییر سرنوشته. جوانای زیادی جونشونو برای انقلاب فدا کردن تا اونایی که باقی موندن بتونن زندگی یه بهتری داشته باشه. Terrestos!
رو بیار. بدشون به ما. نه بلشون کن. فرمانده خراب کن. برو نکش اقب. برو نکشی نقب. برم کنین. برم کنین. نه نه بایسا هوبی. در اوایل ماه نوامبر و بعد از موفقیت قیام ووچانگ، هوانشینگ به هاتکو حمله کرد. درگیری شدید دو طرف تا 26 نوامبر ادامه یافت، زمانی که ارتش چینگ هانگیانگ را تصرف کرد. جنرال هافو اینجاست. جنرال، ما هانگیانگ را تصرف کردیم. به نبرد ادامه بدیم؟ چی هم می‌فرمایید؟ نیازی به عجله نیست. باید اجازه بدین دربار چینگ درک کنه که اگه دستمزدمونو ندن تکون نمیخوریم. معنی این نوشته چیه؟ مگه نمیتونی بخونی؟ بخونش برام. به جنگ منتظر باش و ببین. ولی روحی افراد بالاست. من باید برم پکم ببینم بانیو دربار چی میگه. بذار حرف آخر رو بهت بزنم. اگه دربار پول کافی نده من نمی جنگم. باید تکلیف روشن بشه. فکر میکردم شکست دادن اونا کار ساده‌ای باشه، ولی شورشیای سون خیلی مقاومن. من به مهمات و آذوق نیاز مبرم دارم بانوی دربار. من مجبور شدم نبرد ووچانگو متوقف کنم و از این بابت مغمومم. یانچ بانوی دربار، چقدر نیاز داری؟ به هم بگو. اگه 12 میلیون سکه طلا داشته باشم میتونم دخل انقلابی ها رو ظرف چند ماه بیارم. اگه ما پولی برای نبرد نداشته باشیم، تنها یه راه داریم، صلح با انقلابی ها. چطور جرأت میکنی؟ صلح کردن یعنی اعتراف به شکست. ارتش بیانگ دیگه نه مهماتی داره نه هیچ آذوقه‌ای که به جنگه. من با پیشنهاد صلح تو هیچ وقت موافقت نمی کنم. اگه واقعا درباره چینگ برات مهمه، یه کار مفید بکن، ثروتتو بهش بده. تو چرا برای این راه پولاتو خرج نمی کنی؟ یون چیکای؟ بانوی دربار، همونطوری که قبلن هم بهتون گفتم، باید پول کافی برای حمایت از ارتش داشته باشیم. یان شکای واقعا تحت فشاره. شما دوست دارید مدام بحث کنین و هدای وفادار بودن رو در بیارین، ولی حالا در زمان بحران همه تون خودخواه شدین. این دربار در سراشیبی سقوط افتاده. نوکر شما همه داراییشو به شما میده بانو. این زمان بحرانه. منم تمام خانواده و فدای کشورم میکنم. نوکر شما تابوت نمیخواد، قبر اجدادیشم براش مهم نیست. اگه پول به نابودی شورشیا کمک میکنه، من همه چیزم رها میکنم و به دهکده اجدادی برمیگردم. سون بانک چهار ملت رو متقاعد کرده. متاسفانه ما حتی نمیتونیم یه سکه از اون وامو دریافت کنیم. میدونم آسمان سون بنو
بابت این کار مجازات خواهد کرد. بانوی بزرگ، اگه تمام پول و آذوقه و مهماتمون تموم بشه، شما قرها این بنده وفادارتون رو در رکاب خواهید داشت. من تنها اینو میگم، من برای خاندان چینگ میمیرم. دفاع از ووچانگ بیش از 49 روز ادامه یافت و نیروهای انقلابی موفق شدند جلوی ارتش چینگ را گرفته و جمهوری تازه تأسیس را حفظ کنند. همچنین به خاطر زحمات اعضای تونگ منقایی، هونان، شانچی، جیانگزی، شانسی، یونان، جیانگ، گونجو، جیانگسو، آنهو، گانچی، فوجیان، گواندونگ و سیچوان اعلام آزادی کردند و روحیه انقلابی در تمام کشور گسترده شد. سامبن، دخالتت در امر وام بانکی دربار چینگ باعث ایجاد بحث و جدل در کشور شده. این دستور نایب السلطنه دال بر کشتنته. این یکی تابلو بیشتر شبیه نقاشی از یه مرده است. من با تو موافق نیستم، اما به شجاعتت احترام میذارم. من تو رو نمی کشم. سامون، ما هر دو میان سالیمون رو رد کردیم. کنفوسیوس میگه در 50 سالگی متوجه سرنوشتم شدم. همینطور میگه در 40 سالگی فریب نخوردم و هیچ وقت باورهایم متزلزل نشد. میدونم چرا منو نمیکشی. تو یه پدری و میدونی درباره چین که بهش خدمت میکنی در نهایت فرزندانتو نابود میکنه. ما همه برای فرزندانمون یک کشور قوی و نیرومند میخواییم. لطفاً برو، دیگه نمیخوام ببینم. ای جردن، شما اولی مهمان در خانه جدید و زیبای من. حالا که شما به شهر ما آمدین، ما میتونیم بیشتر هم دیگر رو ببینیم. بله، و این بار قصد ندارم از این شهر برم. وضع جنوب در چه حالیه؟ سخته. سونون و هوانگشینگ بربرهای جنوبی با اشتهای بزرگن. شما میتونستین ووچانگو تصرف کنین، ولی توقف کردین. ما همه میدونستیم پول خاندان چین تمام شده و پایانش نزدیکه، ولی تو میخوای از توازن قدرت بین دربار چین و ارتش انقلابی منفعت ببری. برای همین حالا دنبال صلحی. نظر تو در مورد توازن دست راست و چپم چیه؟ راستشو بخوای من خیلی خوشم اومده، ولی انقلابی ها با من حرف نمیزنن. حالا متوجه شدم. میخوای ما در این امر کمکت کنیم. شما؟ ما راه رو برای برقراری صلح برات هموار میکنیم. ادامه این درگیری به نفع هیچ کس نیست. چیزی که الان اهمیت داره حفظ قدرته، قدرت واقعی. من دنبال یک همدستم تا منافع کشورم بریتانیا رو در چین حفظ کنم. خب، تا اون فردا پیدا کردی. جناب فرماندار، بذارین توضیح بدم. من کیکیانگو برای حمایت از جنبش انقلابی به شانگهای میفرستادم. من اصلا درک نمی کنم قیام ووچانگ توجه جهان رو به خودش جلب کرده. این یه استراتژیه. قربان، چرا نباید بتونیم از ووچانگ دفاع کنیم؟ تو ووچانگ، ما با ارتش رو به ایانگ توی بخشیم. سربازای تازه کارمون هم لطمه خوردن. تو نانجینگ دشمن ضعیف‌تره. نقشه ما حمله به نانجینگ و بعد بازپسگیری ووچانگ. این برنامه کلی ماست. این تصمیم تونگ منگوییه و منم باید ازش اطاعت کنم. باشه، هرچی تو بگی، ولی من به شانگهای نمیرم. تا این مسیرم برام اصلا آسون نبوده. خونه من اینجاست، قدرتم هم اینجاست. فرمانده لی، ظاهرن دیگه قرار نیست یه مسیر رو طی کنی. راه ما از هم جدا شده. در 27 نوامبر تونگ منگویی به هوانگشین دستور داد به سمت نانجینگ پیشروی کنند. آروم باش، خوشحالم.
تکون نخور. اگه میخوای زنده بمونی باید با تو قطع کنی. چطور نخوری؟ تکون نخور. الکل چیزی نیست، نترس. تو آماده ای؟ ببرینش. آنگیانگ بعد از 40 روز درگیری شدید تصرف شد. بیش از 4000 سرباز انقلابی کشته شدند و بهای گزاف برای موفقیت انقلاب پرداختند. خودت قبلا گفتی شکست خوردیم. مگه قبلا شکست نخورده بودی؟ دارم باهات حرف میزنم. احمق. موفق بشه. از صمیم قلب آرزو میکنم انقلاب شما پیروز بشه. یاتسن! یاتسن! ککیانگ! تو کجایی؟ ککیانگ! من اینجام! صدای منو میشنوی؟ آره میشنوم! تو کجایی؟ وان ککیانگ! یاتسن! من رو عرشه پایینم! منم همینطور! تو مراسم خوش آمدگویی باید لباس ارتش انقلابی رو بپوشی دوستم. باشه. یاتسن! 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 بگرین همه اینجا. تو بخش درجه یک نبود. یاتسن! یه بار جونم رو نجات داد. ککیانگ دستت. قیام گوهنشو مهم نیست. یاتسن! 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 تو اینجایی؟ آه یاتسن! جون! جون! کشتی کشتی! آقای سون! آه سلام! همه تون اینجایی که! بذار بغلت کنم! یاتسن! نمیدونی چقدر منتظر برگشتنت بودی! ببینم که تو اصلا پیر نشدی! خوشحالم! خوشحالم! آقای سون، بعد از اینکه از اروپا راه افتادین و سفرتون آغاز شد به چه چیزایی فکر کردین؟ اینکه بعد از 16 سال دوری و سختی بالاخره دارم به وطنم برمیگردم. آقای سون، ما شاهدیم شما با کمک‌های فراوانی برگشتید. این حقیقت برای من پولی ندارم. تنها چیزی که دارم روحیه انقلابیه. آقای سون، اهداف نهایی انقلاب چیه؟ اهداف انقلاب برانداختن امپراتور و رهایی مردم. آقای سون، به بانکدار اروپایی چی گفتین؟ بهشون گفتم مردم چین هستن که سرنوشت چین رو تعیین میکنن، نه خارجی ها یا اشراف منچوری. آقای
آقای سون، شمال جنوب در حال مذاکره بر سر صلح، نظر شما چیه؟ این نظر منه، ما به اهدافمون نرسیدیم پس مذاکره نمی کنیم. گیرشون کنی. شرایط ما اینه، تا زمانی که امپراتوری کنارگیری نکنه صلحی برقرار نمیشه. این شرایط ماست. شیوه حاکمیت امپراتوری تغییر ناپذیره. یوان شیکای حاضر نبود بدون پابرجایی شیوه امپراتوری مذاکره کند. نتیجه مذاکرات از ابتدا مشخص بود. در آخر یوان شیکای با برقراری جمهوری موافقت کرد و مذاکرات از سر گرفته شد. یه شام خانوادگی شا چون تو هم بخشی از این خانواده ای. بخور، اینو مخصوص تو پختم، بیا امتحانش کن. این مخصوص شهرمونه، کنار با کتل، باید حتما ازش بخوری. جنرال بشین لطفا. این برای تشکر از توه، تو خیلی داری برای مذاکرات زحمت میکشی، خیلی تلاش کردیم. لطفا به هم بگین چی تو ذهنتونه؟ تو تنها فرد در بین ما هستی که سونوین رو میشناخته. میخوام بیشتر دربارش بدونم، میخوام بدونم سونوین چه جور آدمیه. جنگ شیجاو میگه چین به خاطر سون باز قدرت میگیره. اون آدمیه که کشور رو دوباره زنده میکنه. میزاکی سونو قهرمانی عنوان کرده که چین رو نجات میده. کانگیوی مدعی سون بی سواده. وجیهوی میگه سون یه دانشمند سخت کوشه. بعضی ها میگن اون مثل رابین هوده، یه مجرم. بعضی دیگه میگن اون یه دانشمند واقعیه، یه پزشک دورگرد که همیشه تیغش همراشه. بعضی هم یه آدم دروغگو به درد نخور صداش میکنن. روایت های زیادی وجود دارن شاچوان. اون طرفدارای زیادی داره. واقعا چطور موفق شده؟ اینو از خیلی ها شنیدم، اینکه سون آری از خودخواهیه. از خودخواهی؟ بگو کجای دنیا چنین شخصی پیدا میشه؟ 2000 سال گذشته، دیگه نمیتونیم منتظر اولین رئیس جمهور بمونیم. ما بی صبریم. نماینده 17 استان تصمیم گرفتن به جای رئیس جمهور کلانتر کل تعیین کنن. آقای سون لطفاً امضا کن. کلانتر کل نمیتونه در رأس دولت باشه، باید رئیس جمهور انتخاب کنیم. سر قضیه انتخاب رئیس جمهور لازمه منتظر خبر یوان شیکای بمونیم. اگه اون بتونه در کارش گروه مذاکره کننده تصمیمشون رو گرفتن. هر کس دولت رو خلق کنه رئیس جمهور میشه. یوان شیکای موفق نشده، ما سر قولمون هستیم. اگه به انتخابات ریاست جمهوری اصرار کنیم، مردم از این حرف به عنوان بهانه بازگشت به درگیری استفاده میکنن. که چی؟ ما جنگیدیم، ببین امروز چی به دست آوردیم. ما پول نداریم، روحیه افرادم پایینه، اینطوری ممکن نیست ببریم. چطور میتونیم به جنگیم؟ اصلا ممکن نیست. وقتی ارتش انقلابی هیچی نداشت، حاضر بودیم جونمونو به خطر بندازیم. حالا ما نصف این کشور رو داریم، پس از چی میترسیم؟ جامعه بین المللی حمایتش از شیکای رو ابراز کرده. چینیای خارج از کشورم منتظر یه دولت هم. برای داشتن امنیت به نظرم بهتره صبر کنیم. اگه یوان شیکای تا 100 سال دیگه هم امپراتور رو خلع نکنه چی؟ به نظر من باید بیشتر بهش فشار بیاریم.
اگه اون امپراتور رو مجبور به کنارگیری بکنه باید سر قولمون حتی اگه یوان امپراتور رو مجبور به کنارگیری بکنه هنوزم کفایت رئیس جمهور شدن رو نداره. نه اینطور نیست. اگه یوان سر حرفش بمونه میتونه رئیس جمهور بشه. پس چرا باید انتخابات برگزار کنیم؟ سوال خوبیه. چون ارزشش رو داره. اول باید تصور یه جمهوری رو شکل بدیم، درست مثل ساخت یه جاده وسط هیچ جا، تا انقلاب بتونه به راهش ادامه بده. اینطوری در آینده هیچ کس نمیتونه چیزی رو تغییر بده. خب رو زمین برین کنار دیوارا با همه تونم برین کنار دیوار. این تیر اندازی میکرد. باشه دلش کنیم. کی تو رو فرستاده اینجا؟ سونون گناهکاره. اون فاسده. اون آبروی خاندان چنگ آورده. اون گناهکاره. مردم رو فریب داده. جایی برای بخششش نیست. همه میتونن بکشنش. اون یه خائنه. بازجویی بیفایده است. اون کلن مال یه دنیای دیگه است. بله. دو روز پیش در 27 دسامبر نمایندگان استانی رای دادند و پیشنویس سازمان دولت استانی را به اتفاق آرا تصویب کردند. آنها همچنین مقررات ریاست جمهوری و انتخابات نمایندگان را تصویب کردند. انتخابات امروز 29 دسامبر برای پست رئیس جمهوری استانی برگزار می شود. من اعلام می کنم که به هر یک از 17 استان با اینکه بعضی بیش از دیگران نماینده دارند یک رای داده می شود و کاندیدایی که بیش از 2/3 آرا را به دست بیاورد رئیس جمهور همه استان ها اعلام می شود. موافقین دستاشونو بالا بیارن. این برگه یه رای. تصمیم شما بسیار مهم. امیدوارم با انتخابتون باعث ناامیدی مردمتون نشه. لطفاً برگه های خودتون رو پر کنید. تو اینجا چی کار میکنی؟ انتخابات ریاست جمهوری داره تو سالن برگزار میشه. من یکی از نماینده ها. تاریخ؟ تو داری تاریخ سازی میکنی؟ من شاهد تاریخم. من درست کنار تاریخ ایستادم. برای هزار سال در تاریخ چین ما مردم هیچ وقت فرصت اینو نداشتیم که رئیس دولتمون رو انتخاب کنیم. هیچ وقت. این همون چیزیه که براش جنگیدیم. مردم ما خیلی وقته که دارن مبارزه میکنن و بالاخره موفق شدیم. هومر، تو کی اومدی اینجا؟ برای چی بهم نگفتی داری میای؟ حالا به عنوان رئیس این من باید اونجا باشم. نتیجه رو اعلام میکنم. از بین 17 رای وارده سون ون 16 رای دریافت کرده. بنابراین رئیس جمهور استانهای چین سون ونه. دکتر سون، من اسمتو شنیدم. بهت که گفتم تو اولین رئیس جمهور چین میشی. تنگ شی، مگه تو نگفتی اون آری از خود خواهیه؟ عجب رو دستی خوردم. جنرال برا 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 اتوات دستور میدم فنگ وی جنگ و دوانچیرال یه تلگراف علیه جمهوری صادر کنن.
تانکشایی طرفدار جمهوری و نمیتونه وظایفش رو انجام بده. پس از مقام نمایندگی در مذاکرات عزل میشه. قربان. یه تلگراف هم به ووتینگ فنگ بفرستین و بگین من نه دولت استانی نانجینگ قبول دارم نه اون به صلاح رئیس جمهورش سنبنا. یاسن، ما همین الان خبردار شدیم جنگشون نیروهاش رو در اطراف سوژو جمع کرد. همچنین امروز بعد از ظهر عده‌ای از سربازای چینگ نزدیک رود جینهوا دیده شدن. آقای رئیس جمهور، ما پیشنهاد میکنیم مراسم سوگند رو عقب بندازیم. بله، بهتر مراقب باشیم قربان. امروز روز سالانه 1912 است. همه چیزم جدیده. رئیس جمهور استانهای چین باید امروز سوگند بخوره. بسیار خوب. پس مسئول امنیتی رئیس جمهور استانی رو بسپاریم به من. آقایون ببخشید. لطفاً این تو رو نگاه کنید. سوگند می‌خورم خاندان چینگ را سرنگون، جمهوری چین را نیرومند و زندگی بهتری برای همه فراهم سازم. من اینها را به مردم قول می‌دهم و به آنها وفادار خواهم ماند. به کشورم خدمت خواهم کرد و در خدمت مردمم خواهم ماند تا اینکه استیلای خاندان چینگ از میان برود و چین در جهان سربلند گردد. در آن زمان من از مقامم کنارگیری خواهم کرد. این قول من به مردم چین است. من الان سوگند ریاست جمهوری رو به جا آوردم. حالا میخوام چند کلمه بهش اضافه کنم. امروز جمهوری چین تشکیل شد. ولی دربار چینگ هنوز پابرجاست. و تا زمانی که فئودالیسم برچیده نشده، انقلاب ما کامل نیست. من در انتظار روزیم که از مقامم به نفع کسی که باعث خلع امپراتور چینگ میشه کناره گیری کنم. خیلی عجیبه. چی داره میگه؟ چه حرفی میزنه؟ من قبلا هم گفتم نباید در انتخابات عجله کنیم. ارتش بیانگ آماده است. جنگ به زودی آغاز میشه. حتی شنیدم یانشیکای چند تا قاتل حرفه‌ای استخدام. کی از اونا میترسه؟ آقای سون، میشه پیشنهاد بدم با توجه به شرایط به این مسئله خوب فکر کنیم؟ اگه شیکای خاندان چینگو خل نکنه، رئیس جمهور سون کنار نمیره. آقای سون نمیخواد در مورد پستش به عنوان رئیس جمهور تعامل کنه؟ وانگ ژاومینگ سون ون چنین آدمی نیست. اون آری از خودخواهیه. پس مشکل پرسیدنم چیه؟ قضیه سر اعتماده، سر باوره و ایمان. شک نکنین. قربان، من تنها از یه جنگ تمام عیار بین شمال جنوب میترسم. شما چطور؟ اگه انقلابتون توسط دیگران دزدیده بشه، کی مسئولیتش رو میپذیره؟ کیانگ، تو ژاومینگ، میشه اینقدر بحث کنی؟ ما باید پشت درهای بسته با همدیگه خیلی سریع صحبت کنیم. لازم نیست در اینجا رو ببندی. حرفتو بزن. ما نمیتونیم در برابر شیکای کوتاه بیاییم. ولی اون قدرتشو داره. اون خیلی راحت میتونه خاندان چینگو سرنگون کنه. برای برقراری جمهوری فقط به جنگ نیاز نداریم، سیاست هم میخوایم. این یه انقلابه، نه مراسم اعطای تاج به یکی دیگه. سون بن، این انقلاب متعلق به آدم خاصی نیست. ککیانگ، ببینم منظورت چیه. تو درک نمی کنی. من درک نمی کنم؟ تو منو متهم به درک نکردن میکنی. ولی من یانشیکای رو میشناسم. ککیانگ، تو ندیدی اون چطور جوونامونو کشت؟ من نگرانم. اون ممکنه دشمن جمهوری بشه. اون حتی ممکنه باز نظام سلطنتی رو را بندازه. روز تولد 19 همسرم. غربی‌ها تولد با کیک جشن میگیرن، ولی ما نه، ما هلو میخوریم. نگاه کنین چقدر رسیدن. آدم دلش نمیاد بهشون دست بزن. آی دردم گرفت. ولم کن. درد گرفت. ول کن. ویکینگ کجاست؟ باید باش حرف بزنم. مگه چی شده؟ ویکینگ، بیا خصوصی حرف بزنیم. از چی میترسی؟ اگه بخوام شورش کنم چی؟ چی میشه؟ وقتشه دیگه، مگه نه؟ ما در مقابل سون ون قرار گرفتیم. ببین؟
اونا بیکار نشستن، اونا رئیس جمهور انتخاب کردن، دولت تشکیل دادن، بقیه دارن بهترین هلوهای درخت رو برمیدارن. کسامت بی شرم وقت شده اونم با پدره سرندی ها چیه کمیده بی شرم خواهیش میکنم کمک آروم باش برای چی اینقدر محکم زدیش؟ در این موقعیت من نمیتونم حتی یه اشتباه بکنم. بله، حق با توه. قضیه ساده است. من روی تختی از میخم. اگه دربار و وادار به اطاعت نکنم، اوضاع به هم میریزه. وضعیت بدی انقلابی ها نصف کشور رو در دست دارن. من دیگه نمیتونم بیشتر از این جلوی اونا بایستم. اگه امپراتور به دست من برکنار شه من مخسرم. واقعا وضعیت دشواریه. نمیدونم چی کار باید کرد. مسئله اینجاست که منم میخوام رئیس جمهور بشم. بیا اینجا زمان. وقتی رسیدم خیلی ناراحت بودم، ولی حالا که دیدمت دیگه عصبانی نیستم. ککیانگ، این نقاشی به زودی تموم میشه. نمیتونم تصمیم بگیرم کجا نصبش کنم. تو چی میگی؟ میخوام پیشنهاد بدم ووتینگ فنگ یه بیانیه عمومی صادر کنه و بگه اگه امپراتور کنارگیری نکنه آتش بس برقرار نمیشه و هر کس مقاومت کنه به دست ما مجازات میشه. اگه نشه صلح رو حفظ کرد دوباره اعلان جنگ میکنم. اگه جنگ رو شروع کنیم خودم به شمال حمله میکنم. ککیانگ، حق با تو بود. من خیلی فکر کردم. ما باید قوانین جدید استانی رو وضع کنیم. مهم نیست کی دوره اول ریاست جمهوری رو میگذرونه، ما باید یه حکومت رو بنا کنیم تا نه تنها یوان شیکای بلکه هر کس دیگه ای که رویای امپراتور شدن رو تو سرش میپرورونه نابود کنیم. نقاش؟ بله. برای پرچم از قرمز و 18 ستاره استفاده کن. اطاعت. دوستان، شنیدم که شما در حال بحث بر سر استعفای منی، ولی بیش از یک روز نیازه تا استیلای امپراتوری از بین بره. امیدوارم تنها بر یک پست رسمی تمرکز نکنید، بلکه حاکمیتی انقلابی به پشتوانه قانون بنا کنید. گفته میشه اونایی که پیرو به راه درستن همیشه موفق میشن و اونایی که پیرو این راه نیستن از بین میرن. من همیشه با انقلاب میمونم و میدونم که این راه درست و ثمر بخشی خواهد بود. من ایمان دارم که از چنین سفر طولانی ما حتما به اهداف انقلابی خود میرسیم. سونون چه میخواد؟ کدام تلگراف؟ کدام اعلامیه؟ کدام جنگ؟ اخ با آقای جردنه. حفظ قدرت از همه چیز مهمتره. صندلی ریاست راحت نیست، ولی حتی اگه پر از میخم باشه من هنوز میخوام روش بشینم و میشینم. سفیر بریتانیا تعریف میکرد که یک روز زمستانی مثل امروز بود. بادی سرد میوزید و داشت برف میبارید و با اینکه نزدیک جشن بهاری بود غباری از غم بر شهر نشسته بود و فضا جوی غم‌انگیز داشت. گیوتین رو درست
وسط میدان شهر گذاشته بودن و میشد قندیل های خون قربانی های قبلی رو که روی تیغش آویزون بود و دید. لوی پانزدهم اسیر رو در بند زانو زده بود، سردش بود و حتی یک کت هم به تن نداشت و بدنش میلرزید. همه خانواده هاشون آورده بودن تا این حادثه بزرگ رو ببینن. وقتی زمان اجرای حکم رسید، مأمور اعدام سر پادشاه رو روی چوبه گذاشت و تیغ آزاد شد. صورتش یخ زده بود. یوشیکای ادامه بده، ادامه بده. گوش کن به صدای تیغ. صدای تیغ؟ بعد چی؟ یوشیکای ادامه بده. و بعد تمام شد. تموم شد؟ به این زودی؟ یوشیکای، حتما داری شوخی میکنی، داری اینا رو از خودت در میاری. این داستان از خودت در میاری. من با بیرحمتی به تو قدرت دوباره دادم، اون وقت تو میای این داستان رو برامو تعریف میکنی. ای نمک نشناس، فرانسوی ها مگه جشن بهاری دارن؟ ها بگو بگو، نمک نشناس پس فطرت بگو. بزارید بزارید. به من خبر دادن سون ون اصرار به ایجاد جمهوری داره. اونا حاضر نیستن کوتاویان بانو. من داستان انقلاب فرانسه رو براتون گفتم چون نمیخوام شما بچه آزاده ها دوچار سرنوشته اونا بشین. من به شما وفا دارم، آسمان خودت شاهد من باشه. یوشیکای. بله. جلو بیا. جلوتر. بانو، من در خدمت شما هستم. اون روز بیاد چی؟ نباید بذاری ما رو پای گیوتین ببرن. نباید بذاری ما از گرسنگی بمیریم. مطمئن باشیم بانو، مطمئن. حالا برو. جنوب دوباره مشتاق به راه انداختن جنگه. میدونم. از حضورتون مرخص میشم. نایب السلطنه؟ بله بانوم. یوشیکای به ما وفادار نبوده، با شورشی ها دست به یکی کرده. من به صراحت میگم اون از مقام نخست وزیری دربار عزل میشه. حق با شماست بانوم، ولی دیگه خیلی دیر شده. خیلی. اونا هنوز دارن معطل میکنن، سعی دارن جایگاه خودشون رو حفظ کنن، برخلاف خواست مردم عمل میکنن. چرا انقدر به خودشون مطمئنن؟ دارن میشن دشمن مردم. اگه فکر میکنن هنوز میمونن، کور خوندن. چی شده؟ چی شده؟ آقای سون؟ اینجا رو بخونید یه شعر. یه تلگراف بفرستین. قضیه رو عملی کنین. صبر حزب جمهوری خواه لبریز شده. طرفدار امپراتوری چرمی ندارن. سفرای ما در روسیه و دیگر کشورها تلگراف فرستادن و خواستن که به جای توجه به تنها یک مقام سیاسی به مردم چین فکر کنید. در شمال شرقی چینجیانگ و تبت هم شورش به پا شده. 43 ژنرال از جمله گویژانگ و چیرول از جمهوری حمایت کردند. چیزی رو به من بگو که ازش مطلع نیستم.
بانوی دربار، ما به شما و دربار خدمت میکنیم و از جمهوری حمایت نمیکنیم. لطفاً موضع خودتون رو تغییر ندید. برای چی باید تغییرش بدم؟ اینا همه تقصیر یوان شیکایه. یوان شیکای به امپراتور کوانگشو هم خیانت کرد. اون یه خائن فاقعیه و مستحق مرگه. اون مرد همیشه مورد لطف دربار بوده، اما یک انسان ناسپاس و بدذاته. اون مثل وانگ من خیال امپراتور شدن رو در سر میپرورانه. خودم بهتون گفتم قابل اعتمادی است. اجدادم در آسمان میبینی چطور کشورهای دیگه به ما زور میگن؟ انقلاب میتازه، وزرامون فاسدن و هرچه رو که بتونن برای منافع خودشون به تاراج میبرن. دیگه چیزی نمونده. ما باعث ناامیدیتون شدیم. حداقل سونوین به ما رحم میکنه. خبریم از گیوتین نیست. ما یه انقلاب بدون خونریزی میخوایم. دیگه کسی نباید بمیره. دیگه کشتار و شقاوت کافیه. کناره گیری میکنیم. دوازدهم فوریه سال 1912، در روز 25 ماه 12 سال شینهای، امپراتوری چینگ از قدرت کنار رفت. دوستان سلام عرض میکنم. اومد. این یه روز تاریخیه، بیاین شروع کنیم. آقای رئیس جمهور از این طرف. لطفاً این طرف. بذار جست بگیرم. خوبه؟ بله بله. آقای رئیس جمهور لطفاً کلاتو رو بیارید بالا. شما تغییر بده. اینجا لطفاً. آقای رئیس جمهور چقدر جوان به نظر میاد. واقعاً. سر به سرم نظر. وقتی داشته مامون میبریدی عجله کن با سلیقه ببریش. آروم انجامش بده. این لحظه تاریخیه. درک میکنی که باید دقت کنی جوان باشه؟ بله. خب شما مدام در مورد جمهوری صحبت میکنید. یه جمهوری خواه باید ظاهر یه جمهوری خواه واقعی رو داشته باشه. بذارین نشونتون بدم. آیان سفرا، برای اولین بار من امروز به عنوان رئیس جمهور همه استانها با شما ملاقات میکنم. در ضمن آخرین بارم هست. من باورم نمیشه. قبل از اینکه از ریاست جمهوری کناره گیری کنم، امیدوارم از کشورهای مطبوع خودتون بخواین دولت جدیدمونو به رسمیت بشناسن. برای کل جهان این رخداد مهمیه. آقای رئیس جمهور تصمیم داشت با خاندان سلطنت چطور رفتار کرد؟ اونا میشن شهروندان معمولی جمهوری. آقای رئیس جمهور، حقیقت داره که حزب جمهوری خواه قول داده به خاندان سلطنت 4 میلیون سکه نقره بده؟ برای ما پول معیار نیست. تمام انقلابا به گیوتین نیاز ندارن. با حرفتون موافقم. هی انگا که سی ها ما چنگ گیل چنگ گوا هی لی یی یی موا تنگا که جو گوا وقت زیا که سی ها چنگ که لی جنگ گوا جو ها ما یون وی جنگ گوا که باک جو گنگ لید گا من که جو دی گان بوی مین باو شین ون باو و روزنامه های دیگه در مورد تصمیمتون به کنار گیری چندین مقاله چاپ کردن. بله خوندمشون. ولی ما مشکل مالی داریم و نمیتونیم خرج خانواده های کشته شده ها رو بدیم. باید بودجه کافی به دست بیاریم به هر روشی که شده. نماینده های مردم هم میخوان باهاتون ملاقات کنن. باشه لطفاً زمانشو هماهنگ کن. چشم. در ضمن آقای هومرلی تصمیم گرفته از مقامش استعفا کنه. دلیلش چیه؟ میگه با یوان شیکای کار نمیکنه. بهش بگو قراره به چین کمک کنه نه به یه نفر. این نامه از طرف جومینه، یاد صرف برات نگهش داشته. اون ازم خواست بدمش به تو. چند روز پیش اعضای توی منقویی به دیدنم اومدن. اونا میخوان یه قبر جدید براش تعیین کنن. ازم خواستن یه لباس برای تدفینش آماده کنم. رفتم یه مغازه. وقتی که زنده بود من و جومین همیشه با هم تصمیم می گرفتیم.
پس ازش پرسیدم چنگ یینگ بیوه لین جومین. جومین کدوم لباسو میخوای؟ اون موقع بود که فهمیدم اون دیگه با من نیست. جونشین، این نامه از طرف پدرت. ببین نامه ای به همسرم. این نباید توی خونه من باشه. نگهش دار، بذار بقیه هم ببیننش. دیروز امپراتوری سلسله چینگ کناره گیری کرد و امپراتوری خاتمه یافت. انقلابی های بسیاری جانشون رو فدای جمهوری کردند. امروز 13 فوریه سال 1912، روز 26 ماه 12 سال شینهای، و من طبق قولی که دادم از ریاست جمهوری استعفا میکنم. ما همگی خواهان موفقیت انقلابیم و هیچ میلی به پست و مقام نداریم. ما همگی یک خواسته داریم و اون تحقق بخشیدن به اهداف انقلابه. هدف برپا کردن یک کشور مستقل برای مردم چینه. ما خواهان جمهوری چینی هستیم که زمینش بین همه تقسیم شده باشه. مردم گرایی، حاکمیت مردم و شور و هیجان، اینها چیزهایی است که ما دنبالشون هستیم. سه اصل. امروز از من میپرسید انقلاب چه مفهومی داره؟ شاید یک قرن دیگه هم مردم همین سوالو بکنن. چیوچن عضو تونگن قویی که در شاشین کشته شد گفت انقلاب برای تمام فرزندانمون جهانی آرام و صلح‌آمیز به ارمغان میاره. لین جومین یکی از کشته های هوانگو آگانگ در نامه‌ای به همسرش نوشت انقلاب به دنبال خوشبختی ابدی برای همه در کشوره. من باور دارم انقلاب حکومت جمهوری رو در بر میگیره تا با مردم ارتباط برقرار کنه. مردم درک میکنن که ما با هر کسی که جرأت کنه حامی سلطنت باشه میجنگیم. انقلاب کمک میکنه کارخانه ها، بانک ها، راه آهن و معادن چین به نفع مردم فعالیت بکنه. انقلاب کمک میکنه تا نسل چین قوی تر بشه و دیگه زیر سلطه کسی قرار نگیره. ما دیگه برده کسی نمیشیم. انقلاب میتونه هر جایی رخ بده، هر زمانی و در هر قلبی، برای همیشه. ما دیگه از قدرت‌های خارجی نمیترسیم. ما کشورمونو از شر سلطنت و سلطنت پرست‌ها رها کردیم. دیگه کسی فقیر نمیشه. حالا مردم چین میتونن در شرق قد راست کنن. این مفهوم انقلابه. انقلاب شینهای در سال 1911 باعث سرنگونی خاندان فاسد چینگ، پایان سلطه 2000 ساله امپراتورها و باز شدن درهای پیشرفت به روی کشور شد. فیلم‌های دوبله دیگر در وبسایت تاینی موویز. You
照亮天堂。